سلام دوستان، امروز میخوام یه تکنیک خیلی ساده و خیلی موثر توی فوتوشاپ رو بهتون یاد بدم. میخوایم ببینیم چجوری میشه یه همچین چیزی بسازیم. حالا میخوام ببینیم این از چی تشکیل شده. این عکس از دو تا عکسی که روی هم انداخته شده و اوپاسیتیشو ما از اینجا تغییر دادیم و یه نوشته آوردیم. خیلی ساده و خیلی کاربردیه. ما اول میایم دو تا عکس پیدا میکنیم که من این عکس رو اینجا ذخیره کردم. این عکس رو میاریم توی فوتوشاپ و توی این قسمت رها میکنیم. بعد میایم یکی از عکس رو فرق نمیکنه اینو روش کلیک میکنیم و درگ میکنیم میبریم روی این قسمت و ما اینا رو اینجوری قرار میدیم و با استفاده از کنترل تی اینو بزرگش میکنیم، این تیکو میزنیم. خب الان عکس ما رو هم قرار گرفته. الان برای اینکه عکس زیری دیده بشه ما باید اوپاسیتی رو میزانش رو کمتر کنیم، یعنی شفافیت این عکس رو ببینید اینجوری این عکس زیری دیده میشه و ما هر وقت بخوایم میتونیم اینو تکون بدیم بالا و پایین کنیم. فکر میکنم اینجا خوب باشه، اینجا فکر میکنم خوب. بله، حالا برای اینکه اون نوشته ها رو بنویسیم ما میایم روی تی و روی هر قسمتی که بخوایم بنویسیم، مثلا اینجا وقتی که فونت و سایز و همه چی انتخاب کردیم شروع میکنیم به نوشتن. مثلا کافی پیس و کلیک میکنیم. حالا این نوشته ما جای درستی نیست. برای اینکه این نوشتمون بیاد وسط میایم روی این فلش کلیک میکنیم و شو ترانسفورم کنترل که بزنیم و همچنین دو تا خطکش ها رو میاییم وسط قرار میدیم و اینو میاریم اینجا و با چپ و راست تنظیم میکنیم تا اینکه دقیقا وسط قرار بگیره. و همچنین میتونیم اینجا هر چی که میخوایم بنویسیم. حالا من اینجا آدرس اینستاگرام رو می‌نویسم، مثلا برای کسایی که میخوان پست‌های تبلیغاتی درست کنن به درد میخوره. و دوباره تیک رو میزنیم تایید میشه، میایم اینجا شو ترانسفورم رو که بزنیم، کنترل رو که بزنیم میاد اینجا قرار میگیره دقیقا وسط. خب حالا دیگه نیازی به این خطکشا نداریم، میتونیم خطکشا رو برداریم. خب و این تیکه هم میتونیم برداریم. حالا برای اینکه نوشته ها اینقدر ساده نباشن میتونیم بیایم توی قسمت FX کلیک کنیم و گزینه استروک رو انتخاب کنیم. ببینین دور نوشته تیره اومد، یعنی یه استروکی بهش میده، یه دوری بهش میده. حالا ما میتونیم اینجا رنگش رو تغییر بدیم و به نظر من بهترین رنگ اطراف این میتونه باشه. مثلا همین خاکستری که توی این زمین شما میبینید اینو با قلم برمی‌دارین و اوکی میکنین. الان حالا اگه بخوایم مقدارش رو کم و زیاد کنیم اینجا میتونیم سایزش رو زیاد و کم بکنیم، ولی همون سه فکر میکنم اوکی باشه. و برای این قسمت هم همینطور روش کلیک راست میکنیم، انتخابش میکنیم، FX رو میزنیم، میایم قسمت استروک و
برای این موردم فکر میکنم دوباره رنگ اطرافش مناسب تر باشه، یعنی جلوهش رو بیشتر میکنه. انتخاب میکنیم و اوکی میکنیم. اوپاسیتیش رو هم میتونیم تغییر بدیم، ولی من فکر میکنم 50 نه همون 100% اوکی. البته یه نکته همینجا میتونم بهتون بگم که اینجا میتونیم پوزیشنش رو تغییر بدیم، یعنی مثلا این سایه داخل نوشته قرار بگیره، وسطش قرار بگیره یا بیرونش. میکنم اگه توی سنتر باشه قشنگ تره. آره سنتر بنظرم قشنگ تر میاد. بله اینجا میبینید که کارم تموم شد و اگرم بخواید میتونید با تغییر دادن این اوپاسیتی شکلمون رو عوض کنیم، تأکید رو بیشتر بیاریم روی عکس اول یا عکس دوم و من میذارم روی 50% که هر دو عکس تأکید بشه روش. مرسی از اینکه ویدیو رو نگاه کردین. امیدوارم مفید براتون بوده باشه و همچنین یادتون نره که ما رو حتما سابسکرایب کنید. ممنون. خدا نگهدار.